خاطر سنگ‌اندازی‌های ارشاد بود. فضای بعد از 88 بود. در مصاحبه فوق جنجالی که اخیراً امیر مهدی ژوله داشته، افشاگری‌های تندی از نقش ارشاد در ناتمام موندن سریال قهوه تلخ و سنگ‌اندازی‌هایی که ارشاد در ادامه تولید این سریال داشته، همچنین از حقایقی درباره علت ناتمام موندن سریال قهوه تلخ پرده برداشته که در این ویدیو بهش میپردازیم. پس تا انتهای این ویدیوی جنجالی با ما همراه باشید. اما قبل از هر چیز، تا یادتون نرفته، لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتونم ارسال کنید که بیشتر دیده بشه. اگر هم هنوز عضو کانال ما نشدین، لطفاً با زدن دکمه سابسکرایب به ما بپیوندین. زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. در این مصاحبه که از دید آرت پخش شد، مجری از ژوله پرسید چند سال از اتمام قهوه تلخ میگذره و خیلی‌ها هنوز نمیدونن چرا قهوه تلخ قطع شد و ناتموم موند. ژوله در جواب گفت اینو فهمیدین به ما هم بگین، ولی من یه سری چیزا میدونم. حالا که سوال کردی، چه جایی بهتر از این؟ 33 ماه طول کشید که ما 100 قسمت از قهوه تلخ رو ساختیم. پروسه تولید خیلی طولانی شده بود که یه بخشی از اون به خاطر سنگ‌اندازی‌های ارشاد بود و به دلایل مختلف جلوی کار رو می‌گرفت. در یک پک 3 قسمتی که قرار بود یک هفته‌ای بیاد بیرون، 76 مورد اصلاحی داشتیم. خب اون موقع فضای بعد از اتفاقات 88 بود و دولت آقای احمدی نژاد، که البته همون دولت کمک کرد که این سریال پخش بشه، چون تلویزیون به شدت مخالفت میکرد و میگفت نذارید پخش بشه، ولی همون دولت آقای احمدی نژاد واقعا وایستاد پای کار. ولی به هر حال اون سنگ‌اندازی ها و مشکلات مالی که بود باعث شد این سریال ناتموم بمونه. حجم کار خیلی زیاد بود و گردش مالی بالایی هم داشت، اما سیستم توزیع غلط و چند بار تعویض کارخونه و سیستم پخش کننده یکی دیگه از دلایل بود. با همه اینها درگیری و گرفتاری داشتن و به مشکل می‌خوردن. درسته که گردش مالی زیادی بود، اما تا بالاخره پولها بیاد خیلی سخت بود. در واقع قهوه تلخ جز اولین تجربه‌های نمایش خانگی بود. اما جالبه که بدونید خیلی از سریال‌های نمایش خانگی موفق به سایه تیراژ قهوه تلخ هم نرسیدن. ما 3 میلیون تیراژ داشتیم که این خیلی زیاده. برای مثال سریال شهرزاد که همه ایران دیدنش به گفته تهیه کنندگانش 400,000 تیراژ داشت. میانگین تیراژ ما بالای 1,200,000 نسخه بود و این چیز خیلی عجیبیه. پروسه تولید خیلی طول کشیده بود و یه جاهایی یه دلخوری‌هایی بین آقای مدیری و تهیه کنندگان وجود داشت که نمیدونم آقای مدیری از تهیه کنندگان دلخور بود یا برعکس. نمیدونم موضوع چی بود، ولی آقای مدیری وسط تولید پروژه قهوه تلخ رفت سریال قلب یخی رو بازی کرد و تهیه کنندگان میخواستن از یه جایی به بعد ادامه بدن که آقای مدیری راضی نبود و سیامک انصاری وایستاد پشت دوربین و 6 قسمت فیلم گرفت که هیچ وقت هم اون 6 قسمت بیرون نیومد و تقریبا یه پروسه 10 ماهه بود که پول نبود و همه رفته بودن دنبال کاراشون و دوباره جمع کردنشون خیلی سخت بود. از طرفی هم ارشاد تمایل داشت که یه تبلیغ یا آگهی بازرگانی در مجموعه قهوه تلخ پخش کنه، مثل اینکه یه فیلمی بوده ساخته آقای حامد کلاهداری که آقای مهران مدیری موافقت نکردن و ارشاد هم لج کرده بود. البته همه اینها چیزهایی بود که ما شنیدیم، ولی میدونیم که به هر حال یه سنگ‌اندازی هایی بود و یه مدت هم که پول نبود و بچه‌ها رفتن پی کار خودشون و پخش کننده هایی که قرار بود جوایزی رو بدن بدقولی کردن و جایزه ها رو ندادن. جریاناتی بود که یه کار به این بزرگی و عظمت در انتها یه تلخی موند برای ما تهیه کنندگان، آقای مدیری و مخاطبان که هنوز اطلاع دارم تهیه کننده ها به دنبال این هستن که ما اون رو بنویسیم و تموم کنیم و بدیم توی بازار. مجری گفت به نظر من این ماجرا یکی از صفحات تاریک کارنامه آقای مدیری شد و من خودم هر وقت که اسمش میاد ناخودآگاه میچسبونم به آقای مدیری. ژوله گفت این ربطی به آقای مدیری نداشت، اجازه ندادن. ما 37 تا پک ساخته بودیم که هر پک 3 قسمت بود. قصه ادامش هم داشتیم، اما از پک 35 به بعد دیگه مجوز ندادن. اینکه چرا مجوز ندادن دیگه من نمیدونم. مجری گفت ببینید از این اتفاقات در این عرصه همیشه ممکنه بیفته و مردم هم چون در این مملکت زندگی میکنن میدونن از این اتفاقات میفته.
توقیف فیلم و سریال همیشه اتفاق میفته. مسئله اینه که آخر کار و در واقع شروع کار بعدی که ویلای من بود، آقای مدیری اومد یه توضیحی داد، اما این توضیح خیلی مبهم بود و مردم و تماشاگران رو قانع نکرد. ژوله گفت اول سریال قهوه تلخ آقای مدیری اومد از مردم خواست که کپی نکنن، توی کشوری که اصلا قانون کپی رایت وجود نداره. مردم هم خیلی رعایت کردن. مردم وظیفه‌شون رو در مقابل هنرمندان رعایت کردن، ولی دیدن که نه جوایز این کار داده شد نه پایانش معلوم شد. به خاطر همین هم خیلی سرخورده شدن، چون معلوم نشد دلیلش چی بود و اون زمان هم نمیشد گفت که ارشاد مجوز نداد. شاید الان اگر از آقای مدیری بپرسن دلیلشو، ایشون دلایل و جزئیات کاملشو بگه به مردم. جزئیاتی که من به عنوان یکی از نویسندگان قهوه تلخ و آقای خشایار نویسنده دیگه این اثر نمیدونیم. ولی هنوزم که هنوزه در نظرسنجی هایی که میذارن بین سریال های نمایش خانگی و حتی کارهای خود آقای مدیری، هنوز قهوه تلخ خیلی سر آمده با وجود ناتموم موندن سریال و نقاط ضعفی که داشت. یکی از بزرگترین مشکلات این بود که به خاطر همین سانسورها پایان هیچ کدوم از داستانهای ما با پایان تدوین شده یکی نبود. معمولا خیلی از سریال ها چند قسمت از قبل ضبط و پخش میشه و بعد بر اساس بازتابی که بین مردم و مخاطبین داره قسمت های بعد تولید و پخش میشه. ولی قهوه تلخ اینجوری نبود. مثلا سریال در حاشیه، ما در ابتدای سریال قصد داشتیم هم پزشک‌های بد رو نقد کنیم، هم نقد بیمار بد و بیمه بد و ساختار بد رو بکنیم. اما اونقدر وسط کار دچار سوء تفاهم شدیم که مجبور شدیم یه جوری جمعش کنیم. قهوه تلخ بیشتر تحت تاثیر اتفاقات سیاسی جامعه و فضای پر از ابهام و غبارآلود بعد از اتفاقات سال 88 بود که ما هرچی میگفتیم تعبیر میشد به این که این مثلا به فلان اتفاق داره اشاره میکنه. ما سعی داشتیم یه سری رویکردها و رفتارها رو نقد بکنیم. در واقع نقد ساختار و رفتارهای قدرت فاسد بود. اگر خیلی از اتفاقات در جامعه شبیه اتفاقات درون سریال قهوه تلخ میشد، این اشکال از بیرون بود، از ما نبود. مرسی که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. اگر دوست داشتید لطفاً برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتونم ارسال کنید که بیشتر دیده بشه. اگر هم هنوز عضو کانال ما نشدین، با زدن دکمه سابسکرایب به ما بپیوندین. زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید.